های تو قاموس من نیست. یه چیزی پیدا کن که دستش ببرم زیر ساتور. این نور چشمی خط و ربطی هم با دخترش داره. این یه رازه. علاوه بر اون، برای رسیدن به آسمون از این سر دم می‌گذرم. وگی در این امتحان قبول نکردن که استعفا می‌کنم و میرم. رفته بودیم دوباره دوست بودیم. ای بابا مادر من، چرا همه چون به هم رد میگیه؟ الان سر خود که مادرشی سنگ قبل ندارم. چی کار کردی؟ کار میکنه. دوست داری بتونه جواب بده یا نه؟ دوباره دکتر توفیقی و دکتر مهربان از این میان حمایت میکنن. فردا همین آشو همین کاش هست. آی دکتر توفیقی شما کجا؟ این جوان کجا؟ برای زدن کسی کافی ترم بود بی اعتبار. سینما خواهم فیلم سینما روز من آقا آره فقط فیلمش یه خوبی بیاد چه زود رسیدیم به هم؟ شما میشناسین همدیگر رو؟ نه اونجوری، اما با یه آمار گرفتن ساده رسیدیم به هم. خیلی هم دعاشی شدیم مگه نه؟ بله بله. کی نمیخواد داستان تعریف کنی؟ بگو قضیه چیه؟ قضیه اینه از این به بعد طرف حساب تو منم، نه ایشون. یعنی چی؟ یعنی چیشو خودت بهتر میدونی بچه؟ مامه چی کار کردی؟ ببین من قبلن هم بهت گفتم گوش رو دست گربه نمیدم، به خاطر زوری که رو گلوم گذاشون اون طفل معصوم رو بهت نمیفروشم. دنده نده بابا، یه سفره پهنه نشستیم دور هم نون پیازی میزنیم. نمیفهمم. از این به بعد کاری که من میگم میکنی، فهمیدی؟ آقایون شاهد باشن که من با این آقا به روز دیگه بی‌حساب شدم.
هیچ حسابی با هم نداریم. عقل سالم میگه من نباید این کارو میکردم، ولی خب مردونگی تو خونمه. صفحات قیمت داشت، گرون میگفت، اما میارزید یه رفیق به رفیق اون اضافه شه. آقا سلامتی رقابت، پایداری رفاقت. آره میبینم جای رفاقتت اینجا بخیه خورده، بدن آدم جنگی رو زخم قشنگ میکنه. حالا ول کن یه حرف، برو چند تا چایی بیار دور هم بخوایم. بعدش هم من نمیدونم که شما رو چی معامله کردیم با هم. هرچی هم هست به من ربطی نداره، مبارکتون باشه. در زن پول چایی آقایون هم یادتون نره. آقا این سفتا رو دست این نده، من پولتو جور میکنم بهت میدم، جون هر کسی که دوست داری. تو نمیدونی اینا میخوان چی کار کنن که اصل و سود و سود سودش هم که ازم بگیری نوش جونه. آقا با من این کارو نکن. منو نگاه، 24 ساعت بهت مولد میدم، بعدش خودم میام بالا سرت. اگه سفتا پول شد که فبه المراد میرسی خودت، اما اگه نشد کاری میکنم بیفتی تو زندان کفخواهی کنی. یه چیز زحمت کشه اونجا. آقا مهد این معامله تمومه، این کاغذ پاره ها هم میمونه امانت پیش من. سفتاد پول شد میای میگیری میبری یه شیتیلم بگیر. آخه من نمیدونم این ماجرا برای تو چرا انقدر مهمه که مثل اسفند رو آتیش داری جلزه ولز میکنی. اون زیپ دهنتو بکشی بهت نمیگن لالیا. کاری که من بهت میگم میکنی. دست امیر میگیری میاری میذاری تو دست آقا عاطف، خلاص. یه چای غم پهلو سفتهاتو میگیری یا هری تموم. نه این که ازم کاری برنگد، میخوام یه خیری هم به تو برسه. ما میتونیم این ترم با شما کلاس برداریم؟ ان شاء الله ترم بعد. اصلا من دانشجو ارشد هستم، خواستم پانامه منم بشه نگاه بندازید، اگه امکان داره استاد راهنمای من بشه. چون عضو هیئت نیستم نمیشه. هستم هر روز تقریبا. بله کامله، فقط جای نقطه آ و بی رو عوض کنید. خب بقیهش هم درسته. سلام. سلام. تبریک میگم. تبریک میگم. آقا واقعا عالی بودی، خیلی خوب بود. همه ها که باش مونده بودن. لطف دارید، شما الگوی منی آقا جمعید. خواهش میکنم. ببخشید. خب تو فکر اینو منتظرم من پایی سزه سو بودم. اونجا بدید. بابا ببخشید. سلام آقا رفی. سلام به روح ماهد. چرا اینجا وایستدید؟ بفرمایید تو در خدمت باشیم. من زیر سقف با آدم بدقول نمیرم. منظورتون بهروزه؟ هرکی التماسش کردم بره فروشگاه نرم. مستور خانم میدونه؟ اگه بدونی که کلهشو میکنه. با اجازتون. بفرمایید. یعنی نخود تو دهن این رفیق خیس نمیخوره. ای من بهش میگم نگو اینقدر میگه تا مامانم از شک کنه. طوری شده؟ چرا نرفتی فروشگاه؟ دل و دماغ نداشتم. جون جواد کلید نکن اصلا، حالا بعدم برات میگم. میگی یا میخوای قصه دوخت و دوست کنی؟ میگم. تو از خودت بگو. از چی؟ شاید هم از کی؟ از اون چیزی که ذهنتو به هم ریخته. من ذهنم آروم. بالاخره ما چهار تا پیرن تو این دنیا کهنه کردیم آقا جواد. شما چشم دیگه چیزی میگه، ذهن دیگه جا دیگه است. تو چش آدم زور میزنی ولی انگار کسی وای نستاده. باشه نگو، منم نگفتم. این به اون در
یه دانشجو جدیدن تو گروه مرزی خانم اضافه شده، اسمش ناصر فیضه. ببینم چرا هر وقت میبینمش اونجا به هم میریزم. این که خوبه، قشنگ معلومه دلت سوریده. آمروشو در آوردی؟ نه زیاد، نخبه یه دانشگاه دیگه است، مهمون امیرکبیر شده. موندم واسه چی اومده اینجا. خوش سر و زبونه، خودشو دو دل بچه ها جا کرده. میترسی ازش؟ نمیدونم. براش بجنگ، با خودت یا با هر کسی که سر راهت قرار سنگ بندازه. یه کاری بکن پس فردا پشیمون نشی بگی میتونستم کاری انجام بدم و ندادم. بار غم عشق و هیچ کس و هیچ چیز نمیتونه به دوش بکشه. شما بیشتر از چه گلای خوشتون میاد؟ من همه گلا رو دوست دارم. بیشتر کدومشون؟ بیشتر نرگس. تا چی؟ من بیشتر یاسو دوست دارم. آفرین قشنگ. بفرمایید، اینم چایی. ممنونم. خواهش می‌کنم. یا فردا اگر وقتت آزاده بریم بیرون، هم برای خونه من یه خورده خرت و پرت بخرم، هم بعد از مدت ها همگی دور هم باشیم. شما هم بفرمایید، من یه روزمو خالی میکنم که در خدمتتون باشم، ولی فردا تمرین پرواز دارم. از وقتی امیر اومده پیش ما احساس میکنم زندگیمون یه جون دیگه گرفته. یعنی تا قبل اومدن امیر خان هیچی دیگه ها؟ من کی همچین حرفی زدم؟ میگم احساس میکنم در مورد امیر من یه وظیفه‌ای دارم، بلا تو و مرضیه که دیگه گلیمتون از آب کشیدید بیرون. چند روز دیگه هم گویا تولدشه، مرضیه میخواد براش جشن تولد بگیره. فکر نمیکنم تا حالا کسی براش جشن تولد گرفته باشه. گلای قشنگ، رنگای مختلف، صورتی. شما دوتا جوری برنامه ریزی میکنم مثل این که امیرخواب میخواد همیشه پیش ما بمونه. یادتون نره ایشون مهمونه. ببینین امیرخواب با سایندهش چه نقشهی کشیده. بگو ببینم پسرم، برنامه برای آینده چیه؟ میخوای چه کاره بشی؟ حتما یا دکتر یا خلبان. درسته هم میخوام؟ شاید هم مهندس. هیچ کدومشون. همین شغلیو که داشتم دوست دارم ادامه بدم. میخواد مغازه گل فروشی باز کنه، گل فروش خیلی مطرحی بشه، مگه نه؟ چرا که نه؟ هم سودش بالاست، هم کار با صفاییه. حق شما هم روزی دوتا گل تازه است. همش دوتا خسیست؟ حالا چهار تا. یه اون نمیخوام برشکستشم. من اینا رو ببرم. نمیخواد، خانم ببرم. ای وای پسرم، عیبی نداره فدیش سرت، عیبی نداره. خدا نمیخواستم اینطوری بشه. باشه باشه، دست اصلا دستت میبره. بالون گرونی تو رو خدا منو نزنی. چرا باید بزنیمت؟ نروزید، بیا بیرون، بیا بیرون. خدا منو نزنی. ایرادی نداره، کی میخواد شما رو بزنه؟ پاشو نروزی، بیا بیرون، بیا بیرون. فدیش سرت که شکست. پاشو بیا بالا، بشین اینجا. شما یه دونه بخرید، من بعدم پولشو بهتون میدم. امیرخان اتفاقی نیفتاده که، یه گلدونه فدای سرت. مرتی مامان برو جار خاک انداز و بیار اینا رو جمع کن، خورداش میره تو دست و پا میبره. نمیخوام، من خودم جمعشون. بشین من میرم میارم. بذار بره راحتش بذار. موضوع مقالات به نظر من خیلی بدی و تازه است. من خودم یه سری رفرنس دارم که میتونه در تهیه این مقاله به کمک کنه. نشون بدم قطعه یکی واقعا بیده نمیشه. روز بنام سواله چجوری؟ ممنونم از کمک فکریتون، واقعا بهش احتیاج دارم. میدونی اگه این مقاله درست کار بشه، مجلات تخصصی هوا فضا خیلی استقبال میکنن که چاپ بشه. حساسه شما. ببین بریم. باشه باشه. اتر دیدین؟ ببین چقدر چاپ بشه. برای کسب دکترا خیلی موثر باشه.
من با اجازهتون باید سریع برم فرودگاه. اگه دیر برسم پروژه و هواپیما و دکترام توسط کاپیتان مظفری به رویا تبدیل میشه. آره، ولی خب بذار من این رفرنس ها رو الان برات بنویسم. این رفرنس ها یه سرشون شما باشید بریم یه جایی که فضا مناسب تر باشه. اینجا زیاد خوب نیست. باشه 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 بس من منتظر. من ماشین از بر روشن میکنم. باشه باشه خیلی شکرم. باید زحمت ترجمه شد میاخده بردش بایش از خانم توفقی. خانم توفقی ببخشید یه لحظه میتونم وقتتون رو بگیرم؟ شیوا جان من میام. فعلا بفرمایید. میشنوم. شما چرا انقدر با من سرسکی میدید؟ الان من نگه داشتین اینو بهم بگی؟ آخه من از رفتارتون سر در نمیارم. یه روز با آدم خوبین، یه روز بی‌اعتنایی میکنین، یه موقع اینقدر به دیگران توجه میکنین آدم شک میکنه. منظورتون چیه آقای جواد؟ شما یه دانشجوی تازه وارد رو که اصلا معلوم نیست کیه به تیمتون راه دادید، باش هشت رو نشت دادید. ببخشید من نمیدونستم برای جذب هم تیمی ماید از شما اجازه میگرفتم. آره اصلا به من ربطی نداره. من کیم؟ من چیم؟ اصلا به من چه؟ خیلی خوب، حالا آرامش خودتون هست. من آرومم خانم. تو به نظر نمیاد. شما به من بی‌محلی میکنید، اصلا منو نمیبینید، از یه همکلام شدن ساده با من واهمه دارید. تا میام حالتون رو بپرسم میگید خدافظ. آقای جوادی من شرایطمو به شما گفتم. من حد و حدودم با بقیه میدونم. برای معاشرت کردن با بقیه نیازی نیست سر رو به شما توضیح بدم. اگه نظرتون عوض شده خب بهم بگین. چرا با رفتاراتون من عذاب میدین؟ من واقعا طاقت حل کردن معما رو ندارم. اینجوری هم آینده رو روشن نمیبینم. من بابت آینده جوابمو به شما دادم. ولی شما دوست دارین دقیقاً اون چیزی رو بشنوین که دلتون میخواد. من اینجور مواقع میرم میگوشه با خودم خلوت میکنم ببینم ایراد کارم کجاست. به شما اون توصیه میکنم حتما اون کارو بکنم. میبینی خود خودشه، اصل جنسه. این قصه اصلا گیر نمیاد. من نمیدونم این پسر اینا کجا آورده. به جان مرضیه من خودم صد جا رفتم، خیلی اصلا نمیدونستن این چی هست. وقتی گفت من پیداش میکنم با خودم گفتم حتما داره خوبی میاد. حالا واقعا نمیدونم از کجا گیر آورده. بابا در بیا از این قیافه. من نمیدونم چی بهت گفته که اینطور به همه ریخته. حساس شده. به چی؟ به همه چی. اینکه چی کار میکنم، با کی حرف میزنم، کجا میرم، کجا میام. من هر کاری میکنم چارچشمه منو میخواد. عاشقا اینجوری هم دیگه. هرچی بیشتر احساس خطر کنم بیشتر میرن تو مخ آدم. ترسم همه چی خراب شه. ترس نداره که، دور خود واقعیشو نشون میده. اینجور وقتا هرچی بی‌منطق‌تر تو کارشون رفتار میکنن یعنی بیشتر دلشونو بردی. مردی که اینجور موقعا دست رو دست بذاره و هیچ کاری نکنه از نظر من تو این امتحان مردود مرد. نباید بهش وابسته بشی، نباید ازش دنیایی بسازی که خودتو توش گرفتار کنی. اگه گرفتار شدی یه دل کندن ازش سخته. وابستگی به چی کاپیتان؟ به پرواز. بعدیش همین وابستگیشه. این که وقتی روی زمینی همیشه احساس میکنی یه چیزی کم داری، ولی وقتی که میری اون بالا قضیه یه شکل دیگه است. حالا دوباره به اون هواپیما نگاه کن. چی میبینی؟ خوب موشه کافیش کن. از این پایین یکم سخته. بهانه گرفتن خیلی آسونه، چه روی زمین چه توی آسمان. نسل شما رو فقط برای بهانه گرفتن ساختن. دوباره نگاه کن با دقت. خب هواپیما تعادل نداره، ریتم حرکتی نداره،
بالاش به موازات زمین نیست، برای همین ناپایی داره. خب حالا ترس چی؟ ترس توی هواپیما میبینی یا نه؟ ترس چی؟ هواپیما حس داره، ترس خلبانه به خودش میده. تو با یه نگاه به هواپیما میتونی تشخیص بدی که تو دل خلبان چی میگذره. باید چک میشه. اینو خودت تعمیر کردی؟ نه، کار دوستمه، دانشجوی انصرافی، یه شب تا صبح براش وقت گذاشته. شتو؟ من اینو تست کردم ولی فکر میکنم هنوز یه سری مشکلات اساسی داره. با این حال اگه این خازن رو اینجا وصل بکنی شاید کامل بشه. فقط بجون زودتر این هواپیما رو آماده کن، وقت داره میگذره، وگرنه کلامون تو هم میره. باشه حتما. فقط اینو بدون، لذت پرواز با هواپیمایی که خودت تعمیر کرده باشی یه چیز دیگه است. خ...
خانم توفیقی اجازه هست؟ فردا که میای سر کار گوشیتم خاموش کن. چشم. سلام خانم توفیقی. آقای دکتر مشغول پروازن، دسترسی به گوشی ندارن. چیزی شده؟ آقا جواد، امیر نیستش، گم شده. نرون نشد به آقای لاهوتی زنگ بزنم. آقا زنگ بزنم بهشون چی بگم؟ بگم من اولا دور خوبی نبودم؟ الان خودم باشون تماس میگیرم، خودم میرسونم اونجا. بررسیاشونو کردن، مشخصاتشم دادن به همه کلانتریا. جناب لاهوتی، این بچه پیش من امانت بوده. میدونم خانم، ایشالا پیدا میشه. همه هم نگرانی در میه. یک ساعت، یک ساعت و نیم پیش. جواد من، جانسم ببخش، من یه دقیقه میام خدمت. چی شد؟ سلام. سلام. چی شد؟ هیچی، فعلا که گزارشو به پلیس دادیم. اکثرا من از مرزی خان میگیرم میدم بهشون. سه ساعت این بچه گم شده، تازه به پلیس خبر دادیم؟ تازه عکسشو نشون دادیم؟ من فکر کردم بچه از سالی تو طبقات بازی میکنه. هرچی گشتیم پیداش نمیکنیم. بعدش هم که به شما زنگ زدیم. جوا جان، شما مرزی خانم و مادرشو برسونین، من جان بقیه کارا رو انجام میدم. نه ممنون، ما خودمون ماشین داریم میریم. نه منم میام، شاید اومده باشه خونه. بریم میبینم اتون. باش پس فعلا. خدا ممنون. امیدم خدا حافظ. بریم ما. بیا من صورت جلسه شو نوشتم که در اولاد میدم بخیم ازش. همراه این صورت جلسه و عکس بچه خیلی کلانتری که ایشالا کاراش انجام میشه. باشه چشم. پیداش میشه. میگم نکنه رفته سر خاک مادرش. ها؟ خاک مادرش؟ آره، من از خونه یه قوطی پیدا کردم که یه فاکتور خرید سنگ قبل توشون. چرا الان میگین؟ دوباره شروع نکنین آقای جوادی. من که نمیدونستم این بچه میخواد ما رو ول کنه بره. حاضرین که دارم میگم یه حدسه. الان مامان گفت یادم افتاد. شماره قطعه تو اون قوطی بود؟ نه، منم پرسون رفتم پیدا کردم. خیلی خب، آدرس قطعه رو بدین من برم اونجا. منم باهاتون میام. امیر سلام. این چند ساعت کجا بودی؟ تو فکر نداری؟ نمیگی این همه آدم نگرانت میشن؟ چرا به ما نگفتی؟ میدونی چقدر دنبالت گشتیم؟ الان چرا داری بر رو بر من رو نگاه میکنی؟ یه چیزی بگو. دلمون هزار راه رفت، خدا رو شکر سلامتی. ببخش، رفتم اینو بخرم، کلی گشتم تا لنگشو گیر آوردم. ولی دلیل نمیشه بدون اجازه جایی بری. مگه قرار نبود جایی نری؟ امیر جان، ما همه نگرانت شده بودیم. از وقتی که مادرم مرده تا حالا کسی منتظرم نبودی که بفهمم نگران. امیر جان صبر کن. امیر با تو هم کجا داری میری؟ دارم میرم وسایلم برم. وسایلت که تو کورته؟ اینجا یه چیزایی گذاشتم برم. به بسه که روز خیلی بگو شدنم بهتون. نمیخوام دیگه اینجا نمیمونم. کاغذ سنگ قبر نیست. کاغذ سنگ قبر نیست. کی به راز من دست زده؟ بیا پیش منم. شما به چه حقی به راز من دست زدی؟ اصلا همه مهربونی ها تونم ملکی بود، همه تو مثل عاطفی. امیر جان، امیر با تو. امیر آقا، کجا داری میری؟ هر جا غیر از اینجا. ببخش منو، باید بد حرف زدم. مهم نیست، من همه تونو بخشم. اگه بخشیدی برگرد خونه.
میخوام تنها باشم. پسر خوب، آخه تنهایی کجا میخوای بری؟ میرم جایی که همیشه بعد مامانم میرفتم، خیابون. مگه من میذارم امیر آقا برگرده خیابون؟ اصلا بیا بریم خانه امیر. اینجا نمیام، هدف اینجا رو بلده، میاد دنبالم. غلط کرده، جرأت نمیکنه، پلیس در جریانه. اونجا نمیام. اصلا یه پیشنهاد خوب، امشب بیا بریم پیش من. اونجا یه مادر بزرگی هست به نام بی بی گوهر، بهروز هست، مادر بهروز هست. امشب تا صبح اونجا بمون موقتا، فردا هم خدا بزرگه. قبوله؟ باش. آوالی کلا پسر خوب. سلام آقای لاهوتی. آقا من با اجازتون امیر رو دارم میبرم پیش خودم، فردا یکم آروم شد برش میگردونم خانه. امیر ببخشید جلوی در پاساژ خیلی تون با اتون صحبت کردم. مخلصیم فعلا، خدا حافظ. نه من همین الان متوجه شدم. بله باشه، خیلی ممنون، فعلا خدا نگهدار. آقای لاهوتی بود، گفت فردا جوادی امیر رو میبره خانه مهر. الانم که خونه بی بیه. یه از این حالت بیا بیرون. با چه شور و شوق این لباس رو براش خریدم، نپوشیده رفت. خیلی وقت تو این خونه صدای بچه بلند نشد. تفلکی رو ناراحتش کردیم. بچه هست، خیلی زود همه چی یادش میره. مطمئنم همین الان دلش برامون تنگ شده. ما که میدونستیم امیر اینجا مهمونه، دیر یا زود قرار بود بره. تا ابد که نمیخواست پیشمون بمونه. بله قبول دارم، ولی بهش عادت کردم. حالا دیگه ناراحت نباش، فردا با مرضیه برو یه چند دست لباس برای بچه های خونه مهر بخر، اینا رو هم با خودت ببر. اینجوری امیر هم از دلخوری در میاد. بهتون قول میدم همین الان همه چی رو فراموش کرده، خونه بی بی رو گذاشته رو سرش. دنیا خیلی کوچیکه، چه راحت به هم رسیده. صفتات قیمت داشت، گرون میگفت، اما میارزید یه رفته به رفته کنم. 24 ساعت بهت مولاد دارم، بعدش خودم میام برای سرش. اگه صفتات پول شد که فبر شد میرسی کنم، اما اگه نشد داری میکنم بیافتی تو زندان کف خوابی کنی. به چیز عمدکش اونجا دست امیره میگیری میاری میذاری تو دست آقا عاطف. خلاص یه چایی غم پهلو سفته هاتو میگیری و هرگیری دست آقا عاطف. خوابه نیبره؟ نه یه ذره فکرم مشغوله. میگم فردا اگه کار داری من امیر رو میبرم خانه. نه من میبرمش، چه تعارف کنی، من که بیکارم میبرمش دیگه. باش. الله اکبر. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله.
کیام الدین. سلام علیکم. خسته نباشید. ببخشید من اومدم. آره، شاد باشید. مشکل نداره. آقا جواد تو دانشگاه است. امیر داده دست بهروز بار می‌داره میاره. دست شما. شما بفرمایید این بالا. کار نداری. بفرمایید. نه. حواست به بچه‌ها باشه کتی. یاد آیون. امروز روز کجا داریم میریم؟ دارم یکی از رفیقامو ببینم. زود برمیگردم. دیرمون نمیشه؟ نه. میشه برای بچه های خانه مهرم خوراکی بخریم؟ آره. هر دو بال مایل میتواند تأثیرات تراکم پذیری جریان هوا رو به تأخیر یا به کاهش برسانم. همونطور که گفتم عدد ماخ برای آقای بهمنی. جانم استاد، مطلب مهمتری تو گوشیتون هست که به درس توجه نمی کنی؟ نه استاد، من تمام حواس پنجگانم معطوف به تدریس شماست. اگه تمام حواس پنجگانتون معطوف به تدریس منه، تشریف بیارین اینجا، هر چی که من گفتم رو توضیح بدید. بفهمید. عرضم خدمتتون که هر دو بال مایل به جلو و مایل به عقب میتونه عدد ماخ بحرانی رو تا مقدار قابل توجهی کاهش بده و از ایجاد امواج ضربه‌ای در سرعت‌های نزدیک به صوت جلوگیری می‌کنه. همچنین باعث ایجاد درگ یا پسا در هواپیما میشه که باعث سرعت بیشتر هواپیما میشه. در بال‌های مایل به عقب انرژی در انتهای بال جمع میشه و باعث میشه که هوای چرخشی در انتهای هواپیما شکل بگیره. اما در بال‌های مایل به جلو در واقع میشه گفت انرژی در انتهای بال و چسبیده به بدنه جمع میشه و از ایجاد هوای چرخشی در پشت هواپیما جلوگیری میکنه. برای بال‌های مایل به عقب میشه هواپیمای سوخو 47 رو مثال زد و بال‌های مایل به جلو تامکت‌های جنگنده که استاد تلفنتون زنگ می‌خوره جواب نمیدید. شما توضیح بدید. آخه میگم شاید کار واجبی داشته باشه اگه موضوع جذابی باشه که دارم مدام زنگ می‌زنم. سلام بیبی، سر کلاسم بهتون زنگ بزنم؟ چی شده؟ بهروز هنوز امیر رو نرسونده خانه مهر؟ مگه میشه؟ باشه، تماس می‌گیرم. خداحافظ. شما ادامه بدید، بفهم میخوام دو بهروز نرسون بید. بله حسین، داشتم طرز میکرم. تو رو خدا بذار برم. تو دوست عمو جوادی، هم به من دروغ گفتی، همون به عمو جواد قرار بود منو ببری خونه مه، اینا منو ببرن پیش آتف، آتف منو میکشه. حسین جان حرف نزن. اومدم بذار برم. حسین جان بذار برم. بایستا نمکن نامر احبا آقا امیر، بابا در به در دنبالت میگاره، معلوم از کجایی؟ سفتا ببینی بابا خودو وایسا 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 سلام باشو. باشه این سوفتا رو بگیر. بچه‌ها رو ببر. قرار کن بابا. آقا آقای لاهوتی،
من خیلی برای شما احترام قائلم. به هر حال شما مدیر منی، بزرگتر از منی، ولی آخر رو چه حساب این بچه رو دادی به جواد برداره ببره؟ ها؟ آقا تو رو هم دوست دارم، ولی رو چه حساب این چه مدیریتیه مدیر؟ من مطمئنم هر جا هستن خیلی زود پیداشون میشه. تلفن شما رو هم جواب نمیدن؟ نه، زنگ میخوره اما جواب نمیده. من واقعا متوجه نمیشم آخه شما رو چه اعتمادی این بچه رو سپردین دست این جواد؟ رو چه تدبیری؟ شما که مثلا مدیری جناب لوتی. بس کن آقا کریم، شلوغش نکن. آقا جون اینقدر بحران را ننداز. حالا توی بحرانی؟ اگه با داد زدن قرار امیر پیدا بشه، صدا تو بنداز تو گلود، جوری که شیش تا خیابون اون برترم بفهمن. ولی آخه برادر من، اینجوری که امیر پیدا نمیشه اعصاب ما رو به هم نریز. آروم باشید، به نظر من بهتر که اصلا زنگ بزنیم به پلیس. بابا به پلیس زنگ بزنیم به اون میخندن، میگن دیروز زنگ زدین گفتی این بچه گم شده، امروز هم زنگ زدین گفتی این بچه گم شده. به سیبیل این آقا میخندن، به ریش من میخندن. آقا الان مهم پیدا کردن اون بچه است، مهم حرف اینه اونو خندیدن اینه اون نیست که. بله دقیقاً همینه. اینم امیر جان. بچه کجا بودی؟ امیر جان. امیر کجا بودی امیر؟ چرا انقدر دیر رسیدی؟ مهروز میخواست منو تحویل عاطف بده. چی داری میگی تو؟ به زور منو سوار ماشین کرد، بردم سمت گاراژ. من ترسیده بودم. ای به درد نخوره نامرد. ترسیده بودی؟ بی اینجا ببینم، بی اینجا بشین، همینجا بشین ببینم. همه چی و جز به جز، مو به مو برای من تعریف کن. بهروز چی گفت؟ چی کار کرد؟ بگو ببینم. بهروز منو میخواست بیاره اینجا. بعد از این بهروز گول زد، بردم سمت کار. بهروز گوش کن، یه پلی بین من و تو بود، زدی خرابش کردی. تو که میدونی من نسبت به بچه های خانه امیر چقدر حساسم، تو که میدونی من به امیر چقدر حساسم. ببین دیگه نمیخوام ریخته تو ببینم، نمیخوام صدا تو بشنوم. هر رفاقتی بین من و تو بوده دیگه تمومه. جواد چیکار داری میکنی تو؟ این تون رفتنت پسر با سر تو دیوار رفتنه. شما که دیدی، شما که شنیدی آقای لاهوتی، دیدی رفیق با معرفتم چیکار با هم کرد. چرا من نمیتونم دلمو به کسی خوش کنم؟ حالا که نکرده جواد. آره دلت لرزید، دل هممون لرزید، حتی دل رفیقتم لرزیده، وگرنه این بچه الان تو چنگ عاطف بود. من هنوز باش کار دارم، این قضیه با یه تلفن فیصله پیدا نمیکنه، به اینجام رسیده. آقا جواد شما چرا به هیچکی مهلت و توضیح دادن نمیدید؟ من چرا تا الان فکر میکردم شما آدم منطقی و آرومی هستی؟ چجوری آروم باشم؟ وقتی رفیقم، دوستم، کسی که همخونمه، کسی که مثل چشمام بهش اعتماد داشتم. جواد گوش کن، امین الان همه چی برای ما تعریف کرد، رفیقت خواسته این کارو بکنه ولی آخرش پشیمون شده. تازه به خاطر امیر درگیر شده، جونشو با خطر انداخته. چرا فکر میکنی اینجا فقط شما نگران امیری؟